ورزش میکنم، سالم زندگی میکنم. خب میشه بدون خنده بگی اینو که باور کنیم حداقل؟ ورزش میکنم. چرا دروغ میگی آخه؟ بابا دروغ نگفتم، ورزش میکنم. خب یه جوری واضحی آخه. خب چه ورزشی؟ عزیز من ورزش میکنم. من از صبح که ورزش میرم سر میکنم کار ورزش میکنم، تا شبم وقتی از سر کار برمیگردم ورزش میکنم. نرمش یعنی ورزش میکنم قربونت برم. چرا آخه داری اینجوری میگی؟ خب پشت چه فرمون ورزشی؟ میشینم تا خود لوکیشن با ماشین خودم میرم. آقا مگه ما نمیگیم ورزش اتومبیل رانی؟ نه واقعا. آخه واقعا خنده‌دار نیستی. نه ورزش میکنم. اگه اتومبیل رانی ورزش نیست، من همینجا درخواست میکنم که این بخش اتومبیل رانی رو از توی برنامه‌های ورزشی اصلا ورش دارن. نه ورزش ورزشی. دیگه. بله کلاژ میگیری، ترمز میکنی، فرمونو به خدا خوب ورزش دیگه. آقا شما مگه نگیرید توی پارک چند نفر دارن یه چیزی اینجوری میچرخونن؟ بله اون تمرین اتومبیل رانیه دیگه. خب دیگه ما هم با فرمون داریم همون کارو میکنیم. تازه بعضی موقع یه دفعه تصمیم اینا میبره خیلی سفت میشه، بعد هیدرولیکت هم کار نمیکنه، تمام بازوها درد میگیره، باید شبش بریم منیزیم بخوری. چه خدا. چی داری میگه؟ یعنی چی اینا شریف؟ آقا من نیفهمم. اگه ورزشکارا وقتی تمرین خیلی سفت و سخت میکنن، خب مگه شب منیزیم نمیخورن؟ یه چیزایی شنیدی از ورزش به صورت کلی دیگه. کی میگه عزیزم؟ من ورزش میکنم. من میتونم تا ابد به این بخندم.